امشب در 24 نگرانی تازه آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از ادامه غنیسازی ماهانه 9 کیلوگرم اورانیوم 60% توسط تهران. همزمان نظرسنجی راسموسن ریپورتس میگه 2/3 آمریکایی‌ها وقوع جنگ با ایران رو محتمل میدونن. تشکیل اداره ویژه ایران در ارتش اسرائیل میگه تمرکز این بخش ویژه بر مقابله با تهدیدات جمهوری اسلامیه. حمله هوایی اسرائیل به اطراف شهر بعلبک لبنان در شرق این کشور. حزب الله با 60 راکت پاسخ داد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. بر اساس گزارش آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، جمهوری اسلامی موجودی اورانیوم غنی شده نزدیک به سطح سلاح هسته‌ای رو اندکی کاهش داده، اما مشکلات دیرینه بین تهران و بازرسان آژانس همچنان باقی‌اند. بنابراین گزارش که رویترز به نسخه از اون دست پیدا کرده، ایران 31.8 کیلوگرم اورانیوم غنی شده تا 60% رو دقیق کرده. بر این اساس موجودی اورانیوم 60% ایران طی 3 ماهه اخیر حدود 6.8 کیلوگرم کاهش یافته و به 121.5 کیلوگرم رسیده. یک مقام ارشد آژانس هم گفته تهران ماهانه حدود 9 کیلوگرم اورانیوم با خلوص 60% غنی میکنه. این در حالی که هفته پیش خود گروسی به رویترز گفته بود تهران ماهانه 7 کیلوگرم اورانیوم 60% غنی سازی میکنه. در همین حال نتایج یک نظرسنجی از رای دهندگان آمریکایی نشون میده 2/3 اونها وقوع جنگ بین ایران و آمریکا را با توجه به افزایش تنش در خاورمیانه محتمل میدونن. نیمی از مشارکت کنندگان هم معتقدند دولت جو بایدن در برابر جمهوری اسلامی بیش از اندازه آسان گرفته. این نظرسنجی اوایل ماه فوریه از سوی مؤسسه راسموسن ریپورتس انجام شده و نتایج اون هفته پیش منتشر شده. بیش از 700 آمریکایی در این پیمایش مشارکت و به 4 سوال از جمله احتمال رویارویی نظامی بین ایالات متحده آمریکا و ایران پاسخ دادن. این نظرسنجی بعد از کشته شدن 3 سرباز آمریکایی توسط نیروهای مورد حمایت ایرانه که تنش رو بالا برد و باعث شد شماری از آمریکایی‌ها و حتی برخی اعضای کنگره خواهان حمله نظامی مستقیم به خاک ایران بشن. دولت بایدن اما با تاکید به پاسخ به حمله علیه پایگاه برج 22 گفته به دنبال جنگ با ایران نیست. مریم معمار صادقی، تحلیلگر و فعال سیاسی، این بار از نیو مکزیکو و همینطور شهید ثالث، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی اینجا در استودیو با ما هستند. با خانم معمار صادقی شروع می‌کنم چون دورتر هم هستند در نیو مکزیکو. ممنونم که دعوت ما رو قبول کردید. چقدر فکر می‌کنید که این نظرسنجی که انجام شده منعکس کننده واقعیت میتونه باشه که ممکنه به خاطر هم برنامه هسته ایران هم تنشی که الان در خاورمیانه در جریان هست، خواسته یا ناخواسته ایران و آمریکا یک رویارویی نظامی رو تجربه کنن؟ سلام عرض می‌کنم آقای فرحزاد، شما مهمان محترم شما و بینندگان شما. فکر میکنم که واقع بینانه است این نظرسنجی راسموسن، برای اینکه مردم آمریکا همونجوری که گفتین حدوداً نصفشون که میشه حدس زد که خب نصفی که انتقاد زیاد دارن به بایدن و خودشون رو احتمالاً ریپابلیکن میدونن، این سیاست مماشات رو خیلی دلیل میبینن برای پروتر شدن جمهوری اسلامی و کارهایی که هی بیشتر و بیشتر کرده، از جمله خب این جنگی که حماس شروع کرد علیه اسرائیل و کمکی که به حماس و حزب الله میکنه، ولی این کشتن 3 آمریکایی مهمتر شاید باشه برای خیلی آمریکایی ها، و اینکه کارهایی که تا حالا ادمنستریشن جو بایدن کرده، این همه این حرکات از طرف خامنه‌ای، از طرف سپاه پاسداران، حکومت جمهوری اسلامی رو هی امکانش رو بیشتر کرده. یعنی اگر از اون اول که بایدن رئیس جمهور شده بود، اگر اون فشار حداکثری دولت ترامپ رو بر نداشته بود و مثلا حوثی‌ها رو از لیست ترور بر نداشته بود، تحریم‌ها رو هی در از چشمشو بست دولت بایدن که جمهوری اسلامی بتونه هی بیشتر و بیشتر نفت خودش رو بفروشه. و همین که سمبولیکه ولی خیلی مهمه که رئیس جمهور آمریکا بگه که ما دنبال جنگ نیستیم با جمهوری اسلامی. و بله، آمریکا دنبال جنگ نیست، ولی میتونه به جای اینکه این حرفو بزنه، حرفی که
به طور سنتی تر یا تاریخی تر گفته که همه گزینه ها روی میز هست، میتونه این حرف رو بزنه و این حرف خیلی پوزیشن قوی تری رو به آمریکا میده و اون حد زدن، ندونستن رو بیشتر میکنه از طرف جمهوری اسلامی که ما یه کاری بکنیم شاید مثل دولت ترامپ یه دفعه آدمی مثل سلیمانی رو بکشن. البته اینم باید گفت که بایدن با اینکه این حرفا رو میزنه داره از اون ورم کارهای مخفیانه از جمله کشتن آدمای مهم نیروی قدس رو انجام میده. آقای شهید ثالث، ولی به نظر میاد تا جایی که به برنامه هسته ایران مرتبط هست از یک طرف و حتی در این تنش فعلی خاورمیانه، جمهوری اسلامی تا اندازه زیادی آستانه تحمل آمریکایی ها رو یافته. اینطور نیست؟ یعنی به نظر نمیاد از اون خط قرمز واقعی عبور بکنن که این نظرسنجی درست از آب در بیاد. من نمیدونم که اون 25 واقعی کجا هستش، ولی مسئله که هستش شما کاملا درست میگی. اینا به این نتیجه رسیدن که آمریکا به این سادگی وارد جنگ با ایران نخواهد شد. ببینید مسئله خیلی مهم که مهمان عزیزمون هم بهش اشاره کردن مسئله نفت هستش. نفت خیلی مسئله حساسیه. الان من امروز داشتم 2 تا گزارش میخوندم، یکی مال استاندارد چارترد بانک انگلیسی هستش، یکی جی پی مورگان امریکا، که هر دو اینا معتقد هستن ماهای پیش رو نفت بدون اینکه هیچ درگیری بشه میرسه به حدود $93. $93 یعنی 19% از ماه دسامبر نفت گرون میشه. حالا توجه داشته باشین غیر از این که اون تورم 9% رو ما در دوران کرونا در امریکا تجربه کردیم که الان البته شده 31%، الان قیمت نفت بالا رفتنش یک مصیبتی میشه برای آمریکا. 2 مرتبه تورم بالا رفتن و به خصوص که بایدن در سال انتخابات است. من فکر میکنم آره، ولی خروجی ایران الان چقدره؟ 1.5 میلیون بشکه در روز دیگه. آیا این چیزی نیستش که واقعا اگر کارت به استخوان برسه، کار به اونجا بکشه، سعودی ها بتونن پوششش بدن؟ ببینید اینجوریه، اگر که بخوان الان 1.8 میلیون بشکه دارن میفروشن، حالا به عمده‌اش هم به چین هستش. اگر این از بازار خارج بشه، مطالعه‌ای که ورلد بانک کرده و گزارشی که تهیه کرده، این حدود اگر خارج بشه قیمت نفت به $102 میرسه، همین حدود. اگر جنگ و درگیری بشه که بین 6 تا 8 میلیون بشکه کم بشه، برای که ایران اولین کاری که خواهد کرد، الان شما فکر کنید تو دریای سرخ الان باب المندب و کانال سوئیس ناامن شده و می‌بینیم کشتیرانی نمیشه. حالا دیگه چه برسه به تنگه هرمز که زیر گوش ایرانه. اگر اونجا باشه 40% نفت تجارت شده و 20% نفت مصرف دنیا از اونجا میگذره. ایران کاری که جمهوری اسلامی کاری که خواهد کرد اونجا رو ناامن خواهد کردش و ناامن بکنه. بنابراین این چیزی که شما میگین، این محاسبات هم هستش برای امریکا و جمهوری اسلامی هم به این نتیجه رسید که به این سادگی اینا وارد جنگ با ایران نمیشن از ترس همین قیمت نفت و مشکل نفت. چندین مقاله خود من در تصنیم و فارس نیوز راجع به همین خوندم که امریکا به این دلیل با جمهوری اسلامی وارد جنگ نخواهد شد. اما از طرف دیگه آیا در دراز مدت واقعا این پایدار این نظرسنجی چقدر درست هستش؟ آقای خامنه‌ای یه سیاستی در پیش گرفته، نه به مذاکره نه به تنش‌زدایی. از اون طرف هم این 2 تا حکومت دائم به منافع همدیگه ضربه میزنن. نمیشه نه مذاکره کرد نه تنش‌زدایی کرد، دائم هم در درگیری بود، حالا چه نیابتی چه مستقیم هرچی، و آخر سر این درگیری به جنگ منجر نشه. همچین چیزی به نظر من غیر ممکن هستش در دراز مدت اگر این سیاست از 2 طرف ادامه پیدا کنه. بنابراین در دراز مدت من فکر می‌کنم متاسفانه این تحلیلی که حالا یا نظرسنجی که مردم امریکا دارن شاید درست باشه، ولی در دوره آقای بایدن من بسیار شانسش رو کم می‌بینم، مگر اینکه واقعا یه اشتباه محاسبه این وسط اتفاق بیفته که عامل خیلی مهمی توی حادث شدن جنگ ها هستش که اون موقع خب وضعیت به کلی عوض خواهد شد. خب از این دوران فعلی آقای بایدن هم که زمان زیادی نمونده، حدود 9 ماه مونده. خانم معمار صادقی، من دیروز و پیروز کارولینای جنوبی بودم، دیدیم آقای ترامپ با فاصله قابل توجه از خانم هیلی جلو افتاد. بالاخره این احتمال جدی وجود داره که آقای ترامپ دوباره برگرده به کاخ سفید. اگر دوباره جمهوری خواهان کاخ سفید رو در دست بگیرن، به خصوص زیر رهبری دونالد ترامپ، فکر می‌کنید رویکرد آمریکا مقابل ایران چطوری خواهد شد؟ خب البته فکر می‌کنم که اگه دونالد ترامپ رئیس جمهور بشه، خود به خود جمهوری اسلامی کمتر پررو خواهد بود.
یعنی خود وجود ترامپ در کاخ سفید باعث میشه که ریسکایی که میکنه جمهوری اسلامی الان رو کاهش بده، همون جوری که همیشه در این 44 سال گذشته هر وقت فشار بیشتر روش بوده کمتر دخالت منفی، خرابکاری در خاورمیانه، پیگیری جنگ هایی که غیر مستقیم باشه، پراکسی باشه. یعنی الان ببینین هم داره اوکراین و هم داره به پوتین کمک میکنه، هم به حماس، هم به حزب الله، همه دشمنای غرب رو داره حمایت میکنه. اگر رئیس جمهوری باشه مثل ترامپ، خب این رفتار خیلی عوض خواهد شد خود به خود و سیاست ترامپ احتمال زیاد برمیگرده به اون چیزی که بود، فشار حد اکثری. ولی اینم بگم آقای فرحزاد که یک تضادی وجود داره در سیاست امور خارجه ترامپی، اونم این هستش که پوتین رو خیلی جدی نگیرن و حتی 1% خیلی بالایی از جمهوری خواهان الان مخالف حمایت به مردم اوکراین هستن برای بردن جنگشون علیه پوتین و این یه تناقض هست. یعنی شما نمیتونین از یه طرف به پوتین در از کمک باشین ولی از اون ور بخواین محکم علیه خامنه ای وایسین. اینه که من حدسم اینه که اون 1 ماه 2 ماه اول معلوم میشه که واقعا ترامپ کجا وای میسه، یعنی علیه دوتای اینا وای میسه یا در سیاستش، در رفتارش یک تناقض ادامه خواهد داشت. میدونین ترامپ قبلا گفته که من در 1 ماه بعد از اینکه میام در کاخ سفید اگر بیاد، یعنی 3 سال پیش این قولو داده بود که در 1 ماه اول من با جمهوری اسلامی به یک توافق میرسم و خیلی شبیه به این هی داره قول میده که من اگر رئیس جمهور بشم در عرض چند روز این جنگ بین اوکراین و روسیه رو حل میکنم. خب این یعنی چی دقیقاً؟ یعنی اینکه یه جوری میخواد با اینها کنار بیاد، با هم روسیه هم با جمهوری اسلامی. ولی میگم تا وقتی که در کاخ سفید نباشه و کابینه‌ش رو تشکیل نده معلوم نمیشه. برای اینکه ببینین اون 2 سال اول ریاست جمهوری ترامپ وقتی رکس تیلرسن وزیر امور خارجه بود فشار حد اکثری نبود رو جمهوری اسلامی، با آمدن مایک پامپئو بود که سیاست عوض شد. اینه که ما تا موقعی که واقعا رئیس جمهور نباشه و تیمش مشخص نباشه نمیتونیم ببینیم بدونیم که سیاستش هم چی خواهد بود. آقای شهید ثالث، درد هستی طبیعتاً برای غربی ها برنامه هسته ایرانه. میدونم که الان همه تمرکزها بر گروه های نیابتی است و وضعیت در منطقه که بعد از 7 اکتبر در آتش عملاً فرو رفته، ولی در تصویر بزرگتر این برنامه هسته ایران هستش که دغدغه بزرگی هست. چه فکر میکنید اتفاق خواهد افتاد؟ آقای گروسی گفته میخواد به تهران بره، یک گره‌ایه که به نظر هیچ راه خروجی فعلا ازش نیست. از یه طرف ایران بعضی اوقات غنی‌سازیشو بالای 60% میکنه، یکم دوباره رقیق میکنه، ولی برنامه هسته‌اش همچنان داره به پیش میره و هیچ توافقی هم با جامعه جهانی وجود نداره. ببینید من یادم نیستش، نمیدونم، شاید یه بار دیگه تو برنامه شما گفتم هدف جمهوری اسلامی و نگاهش به برنامه هستی به عنوان یک عامل و ابزار بازدارنده هستش. 1-2 سال پیش یک مقاله‌ای در فارس نیوز منتشر شد که اتفاقا میگفت توی این مقاله نگاهی به یک سازش تاریخی که به مرگ معمر قذافی منجر شد. تو اون مقاله استدلال میکردن که تسلیم شدن به خواست غرب و تسلیم شدن برنامه هسته‌ای باعث شد که این کار رو دست معمر قذافی بده. ولی اگر ما این تهدید و این ابزار رو همیشه در دستمون داشته باشیم، این امکان که بتونیم از طرف غرب تهدید بشیم رو تقریبا به 0 میرسونیم. توجه داشته باشیم، به نظر من خیلی معتقدن، حالا همینم که شما میگین آیا این نگرانی هستش، من فکر نمی کنم که جمهوری اسلامی به سمت ساخت بمب بره یا بتونه بره. 2 تا عامل عمده هستش اونجا، مانع عمده هستش، یکی روسیه است، یکی چین. شما ببینید روسیه الان اوکراین زیر گوشش داره. زمانی که فروپاشی شوروی اتفاق افتاد، اوکراین 3مین قدرت اتمی جهان بودش، تمام بمب‌های اتمیش رو ازش گرفت. الان با این اتفاقی که افتاده و به خصوص که جمهوری اسلامی یه حکومت لرزان بی‌ثباتیه،
روسیه فکر میکنه اگه اینا دست به بمب اتمی پیدا کنن و بعد سقوط بکنن، یه حکومت طرفدار غرب بیاد اونجا، چه مصیبتی براشون درست میشه. به شدت مخالفه. چین هم به همین ترتیب. چین 50% نفتش از اون منطقه میره. اگر یادتون باشه قطعنامه 1929 هم چین هم روسیه که شدیدترین تحریم ها بودش بین المللی روی جمهوری اسلامی، هر دو اینا بهش رأی مثبت دادن. بنابراین هیچ کدوم این دو تا کشور نمیخوام و به نظر من صراحتاً هم اینا به جمهوری اسلامی گفتن آیا اگر جمهوری اسلامی در تنگنا قرار بگیره و خطر احساس بکنه که از بیرون ممکنه که اینقدر مورد تهدید قرار بگیری که سقوط بکنه، آیا به سمت بمب خواهد رفت؟ این امکان هست. ولی از داخل به نظر من خودشون هم میدونن که هیچ کمکی نمیکنه. ما نمونه شوروی رو داریم، قدرت دوم بزرگ اتمی دنیا بود و چجوری یه مرتبه از همدیگه پاشید. بنابراین ممکنه که اگر از خارج این احساس رو بکنن، تمام این محاسباتی که با چین و روسیه و رابطه دوستانه و حمایت و پشتیبانی اینا رو پشت سر بذارن، برای اینکه دیگه اون موقع مسئله به اصطلاح بقایشون مطرح هستش. ممنونم از هر دو شما. مریم معمار صادقی، تحلیلگر و فعال سیاسی از مکزیکو با ما، و اینجا در استودیو هم شهیر شهید ثالث، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی. به گزارش جروسلم پست، ارتش اسرائیل برای مقابله با تهدیدات جمهوری اسلامی سرویس ویژه‌ای رو به راه انداخته. جروسلم پست میگه این بخش با نام اداره ایران در ارتش اسرائیل تمام آمادگی‌های نظامی برای حملات احتمالی آینده توسط ایران رو انجام میده و عمدتاً در محور مبارزه با برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی تنظیم شده. این گزارش میگه مأموریت اداره ایران در ارتش اسرائیل در کنار تمرکز بر برنامه هسته‌ای این کشور اینه که گروه‌های نیابتی مورد حمایت ایران رو در یمن، عراق، لبنان، سوریه، کرانه باختری و نوار غزه نابود کنه. جروسلم پست به نقل از منابع رسمی در نهادهای امنیتی اسرائیل میگه اقدام ارتش اسرائیل همچنان هشداری به آمریکاست که به زعم این نهاد مواجهه ضعیفی با برنامه هسته‌ای ایران و نفوذ گروه‌های نیابتیش در خاورمیانه داشته. بن سبتی، سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل از تل‌آویو، و فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما هستن. آقای سبتی، مطمئنم که تا همین الان هم نهادهای مختلفی در ارتش و سرویس‌های اطلاعاتی اسرائیل بودن که روی ایران تمرکز داشتن. این نهاد جدید چه کار ویژه‌ای قراره انجام بده که نهادهای قبلی انجام نمیدادن؟ سلام به شما و بینندگان. اولا خود اون رکن ایران یا واحد ایران حدود 5 سال پیش میشه گفت پایه‌گذاری شد، ولی در ماه‌های آخر یا سال آخر و مخصوصا بعد از این جنگی که اتفاق افتاد، این فاجعه‌ای که اتفاق افتاد و دست‌های ایران، رژیم ایران در این مسئله بسیار معلوم هستند، اسرائیل به این نتیجه رسید که واقعا برای خنثی کردن این تهدید، شاید یک بار هم که شده، باید به فکر یک برنامه درازمدت، برنامه دقیق که بیشتر روی نیروی هوایی پایه‌گذاری میشه، باید روی این بیشتر و بیشتر سرمایه گذاری کنه، وقت بذاره، برنامه ریزی کنه و حتی شاید ما رو یاد میندازه به اون حرفایی که در سالهای 2009 2010 بوده که برنامه‌های پیشرفته تری بود یک مدت نسبت به رژیم ایران و این مسئله رو باید پیشرفت بدن. ببینید ما مثلا در 10 سال پیش هم ترور از رژیم ایران نسبتاً ضعیف بود، هم مسئله هسته‌ای بسیار ضعیف بود، ولی الان این دو بازوی رژیم بسیار قوی شدن و میشه گفت اسرائیل یکم دیر به این مسئله پی برده، ولی الان میفهمه که این واحد، این رکن رو باید خیلی قوی تر بکنه و بالاخره بره و به سراغ اصل مطلب که هم ترور رو صادر میکنه به منطقه، به دنیا، و همین که این مسئله هسته‌ای همینجور که الان در خبر قبلیتون بسیار توضیح دادین باید بره و به این دو مسئله اساسی بپردازه، وگرنه این میشه گفت اژدها واقعا میتونه یک کار بسیار سختی برای اسرائیل به وجود بیاره. آقای ندیمی، آیا میبینید که اسرائیل خودش رو داره آماده میکنه برای یک برخورد جدی‌تر با ایران؟ اسرائیل سال‌هاست که داره خودش رو برای برخورد جدی با ایران آماده میکنه. از بیش از 10 سال پیش نیروی هوایی اسرائیل انواع مانورهای مختلف رو برای حمله به تأسیسات هسته ایران انجام میداد. البته اون زمان این کار آسان‌تر بود برای اینکه تأسیسات هسته ایران محدودتر بود، هم از نظر جغرافیایی و هم از نظر امکانات و استحکام.
و هر چقدر این زمانی که میگذره برای اسرائیل این کار دشوارتر میشه. ولی از سال 2020 حدوداً که این زمانی که ژنرال کوخاوی فرمانده ستاد ارتش اسرائیل بودن و همینطور آقای نفتالی بنت وزیر دفاع اسرائیل بودن، یک طرحی به نام طرح جنبش اجراش در ارتش اسرائیل و ستاد کل ارتش اسرائیل شروع شد که هدفش ایجاد توانایی‌هایی در ارتش اسرائیل برای پیروز شدن در جنگ‌های آینده تا 30 سال آینده بود و خب ایران به عنوان یک تهدید اصلی در این طرح بهش نگاه می‌شد و هدف این طرح این بود که این پیروزی نه تنها به دست بیاد بلکه هرچه به سرعت و به صورت خیلی کوبنده و غیر قابل بازگشتی این پیروزی به دست بیاد و برای همین خب طبیعتاً نیروی هوایی اسرائیل نقش بسیار مهمی میتونست داشته باشه و ژنرال تومربار هم در زمانی که پیش از اینکه فرمانده نیروی هوایی اسرائیل بشن مسئولیت این دایره سوم رو در این طرح بود در ستاد کل ارتش اسرائیل به عهده داشتن که پیشتر دایره استراتژی و ایران بود اسمش و بعداً به اسم دایره سوم شد که در حقیقت شامل ایران هم میشه. همیشه این مسئله ایران در ستاد کل ارتش اسرائیل نیروی هوایی اهمیت بسیاری داشته. حالا با ایجاد یک اداره جدید شاید بشه گفت که سعی خواهد شد که بودجه بیشتری و با تمرکز بیشتری روی برنامه‌های مربوط به تهیه آمادگی نظامی برای عملیات علیه برنامه هسته‌ای ایران آماده بشه. اگه یادتون باشه سال 2023 قبل از اینکه ژنرال کوخاوی سمتشون رو ترک بکنن جاشون رو بدن به جانشین خودشون، اون موقع صحبت کردن که در نیروی هوایی اسرائیل ارتش اسرائیل 3 طرح عمده برای حمله و خنثی کردن توان هسته ایران در دست تحریزی و آماده شدن هست که البته خب اون موقع کلا بحث خنثی کردن منظور نابود کردن نیست بلکه کاهش توانایی‌های این برنامه هسته ایران تا حد خیلی زیادی هست. طبق تحلیل آقای کوخاوی در سال 2023 ایران مواد هسته‌ای کافی برای ساخت 4 بمب اتمی داره. برنامه هسته ایران همچنان نظامی هست و با سرعت آهسته ولی پیوسته‌ای در حال پیشرفت هستش. طبیعتاً الان من فکر می‌کنم اسرائیل با توجه به اتفاقاتی که بعد از 7 اکتبر افتاد یه مقدار ارجنسی و فوریت بیشتری برای آماده شدن برای مقابله با برنامه هسته ایران می‌بینه. با توجه به احیانا اطلاعات جدیدتری که به دست آورده شاید احساس می‌کنه که ایران داره خیلی نزدیکتر میشه به ساخت بمب هسته‌ای و باید اسرائیل این آمادگی رو هر چه زودتر به وجود بیاره برای اینکه این یک حقیقت پاسخ قابل توجهی بتونه به برنامه هسته ایران بده، به خاطر اینکه به هر حال ما میدونیم که نیروی هوایی اسرائیل محدودیت‌هایی داره از نظر هواپیمای سوخت‌رسان، از نظر هلیکوپترهای جستجو نجات، هم از نظر بمب‌هایی که بتونن نفوذ بکنن به تأسیسات مستحکم ایران مثل فوردو که حدود 80 متر زیر کوه هستش، ولی اسرائیل چنین بمبی هنوز به نظر نمیرسه داشته باشه. صحبت هست که بمب GBU-72 رو از آمریکا تحویل بگیره، بمبی که سال 2021 آزمایش شد و خیلی کارایی خوبی داره. ممکنه این توانایی رو به اسرائیل بده که بتونه بالاخره به تأسیسات مستحکم هسته ایران یک تهدید قابل توجهی وارد کنه. پس این ایجاد این اداره جدید میتونه در حقیقت رسیدن به توانایی‌های نظامی حمله به تأسیسات هسته ایران رو تسریع ببخشه و شاید بشه قابلیت‌هایی رو هم که در اسرائیل وجود نداره بشه از ایالات متحده و جای دیگه تامین کنه. ممنونم از هر دوی شما. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن و بن سبتی سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل از تل‌آویو. حزب الله لبنان میگه به حمله جنگنده‌های اسرائیلی به عمق لبنان واکنش نشون داده و 60 موشک کاتیوشا به سمت مواضع نظامی حزب الله شلیک کرده. حمله اسرائیل به اطراف شهر بعلبک در شرق لبنان برای اولین بار از آغاز جنگ غزه در کشاکش افزایش درگیری‌ها میان شبه نظامیان حزب الله و اسرائیل صورت گرفته. هدف این حمله اسرائیل یک ساختمان 2 طبقه وابسته به حزب الله و یک انبار اسلحه بوده که دست کم 2 عضو این گروه در اون کشته شدند. ارتش اسرائیل گفته این حمله به پدافند هوایی حزب الله و در جواب به سرنگونی یک پهپاد اسرائیلی در منطقه انجام شده. جزئیات بیشتر از بابک اسحاقی خبرنگار ما در تل‌آویو.
در حالی که جنگ در جنوب اسرائیل و در نوار غزه همچنان ادامه داره، امروز تمرکز بر شمال اسرائیل و لبنان بود. یک پهپاد اسرائیلی در حالی که در آسمان جنوب لبنان در پرواز بود مورد هدف و اصابت یک موشک زمین به هوای حزب الله لبنان قرار گرفت. به گفته ارتش اسرائیل 2 موشک به سوی این پهپاد شلیک شده که یکی از موشک‌ها را سامانه ضد هوایی فلاخن داوید در هوا رهگیری کرده و دومین پهپاد به این موشک اصابت کرده. دقایقی بعد اسرائیل لاشه این پهپاد را مورد هدف قرار داد تا اجزای اون به دست حزب الله لبنان نرسه و از اونجا به سوی جمهوری اسلامی ایران راهی نشه تا نتوانند مهندسی معکوس بر روی اون انجام بدن. در کنار اون سامانه های ضد هوایی حزب الله لبنان این مورد هدف قرار گرفت و برای اولین بار در بعلبک در 100 کیلومتری مرز با اسرائیل برای اولین بار اسرائیل اهدافی را مورد هدف قرار داد که گفته شده کشته و زخمی هم در اونجا به جا مونده. این باز یک مرحله‌ای هستش بر تنش‌هایی که هر روزه بر تبادل آتش بین دو طرف افزوده میشه. نباید فراموش بکنیم که وزیر دفاع اسرائیل هم گفته که اگر به توافقی بین حماس و اسرائیل دست پیدا کنند و یک آتش‌بسی در جنوب اسرائیل انجام بشه، این آتش‌بس شامل حزب الله لبنان نخواهد شد و اسرائیل تا وقتی که حزب الله لبنان حداقل 10 کیلومتر از مرز اسرائیل دور شده باشه به جنگ ادامه میده. همانطوری که میبینیم تبادل آتش شدید امروز با حزب الله لبنان همچنان ادامه دارد. بابک اسحاقی، اسرائیل. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ما. آقای فرهمند، از شروع درگیری اسرائیل و حماس خب راکت پرانی بین دو طرف مرز لبنان و اسرائیل وجود داشته، ولی معمولا نقاط جنوبی لبنان بوده. الان حرف از بعلبک است. چقدر فکر میکنید که این میتونه آتش جرقه‌ای باشه برای جرقه آتشی باشه برای یک جنگ تمام عیار بین اسرائیل و لبنان؟ پاسخ کوتاه این هستش که من فکر نمی‌کنم هنوز به جای رسیده باشیم که احتمال جنگ تمام عیار میان اسرائیل و لبنان جدی باشه. هنوز به اون مرحله فاصله داریم. ما از آغاز جنگ غزه شاهد این بودیم که طرف مقابل اسرائیل یعنی جبهه موسوم به مقاومت بود که با این خط قرمز نانوشته‌ای که میان اسرائیل و مقابلینش یا خط قرمزی که در واقع نانوشته‌ای که در سمت اسرائیل هست، با این خط خیلی بازی کرد و خیلی در واقع خویشتن‌داری اسرائیلی ها رو آزمود و پاسخی که اسرائیل میداد به حملات حزب الله یا دیگر گروه ها پاسخی بیشتر حساب شده بود، برخلاف رویه قبلی اسرائیل که پاسخهای نامتناسب میداد و بسیار کوبنده. پاسخهای اسرائیل خویشتن‌دارانه بود. از مرحله‌ای به این ور برعکس شده، یعنی اسرائیلی که داره خط قرمز طرف مقابل رو باهاش بازی میکنه و هی هر از گاهی پا ازش اونورتر میگذاره. این نمونه از اون همین حمله‌ای که بود که به بعلبک شد. ولی این سیاست مقدار زیادیش تابع از دیپلماسی که جریان داره و گفتگوهایی که جریان داره در خصوص از سوی مسئله آتش بس در غزه و تعیین تکلیف غزه و از سوی دیگری واسطه های آمریکایی و فرانسوی که دارن با حزب الله مذاکره میکنند برای اینکه حزب الله رو از این جنگ پاشو کنار بکشن که هر کدوم از اینا مؤلفه های خودش رو داره. حزب الله فعلا بر سر یک موضع ایستاده و اونم اینه که ما تا وقتی که جنگ در غزه پایان پیدا نکنه حاضر نیستیم که تن به معامله‌ای بدیم. و این روند مذاکرات رو اگر که بهش نگاه بکنیم می‌بینیم که در آغازش اسرائیل داشت از نابودی حزب الله صحبت می‌کرد، از اینکه ما وقتی که تکلیف غزه یک سره بشه بعد سراغ حزب الله خواهیم رفت. گرچه هنوز هم این حرفا رو مسئولان نظامیش میزنن، ولی عملاً کاری که اسرائیل کرده این هستش که از طریق واسطه‌ها که آمریکا و فرانسه باشند برای تعیین میکنه که حزب الله رو یک جورایی در واقع فتیلش رو بیشتر پایین بکشه تا اینکه بخواد نابودش بکنه. در آغاز از این صحبت بود که حزب الله کلاً عقب نشینی بکنه، به
پشت رود لیتانی، یعنی وضعیت برگرده به ما قبل سال 2000 میلادی، زمانی که جنوب لبنان در اشغال اسرائیل بود، یعنی بیش از 30 کیلومتر حزب الله عقب بکشه. بعد صحبت از این شد که 10 کیلومتر عقب بکشه. بعد صحبت از این شد که فقط در این 10 کیلومتر نیروهای نخبه معروف به یگانه رضوان رو بیرون ببره از پشت مرزهای اسرائیل. ولی همچنان می‌بینیم که حزب الله سر موضعش ایستاده و به نظر میرسه که اسرائیل نمیخواد که جنگ تمام عیاری با لبنان در پیش داشته باشه، به دلایل واضح که خب مشخصه. وقتی که قوی‌ترین ارتش خاورمیانه الان 5 ماهه که داره با حماس که بسیار کوچکتر و بسیار توانش کمتر از حزب الله و در جغرافیایی بسیار مساعدتری هم داره می‌جنگه، فعلا هنوز این جنگ به گفته خود آقای نتانیاهو ممکنه ماه‌ها دیگر هم طول بکشه. یک جنگ دیگری با لبنان، با حزب الله و با لبنان، خب طبیعتاً بسیار سخت‌تر خواهد بود. در نتیجه این هم در واقع تفسیر اون پاسخ کوتاه که خیر، هنوز جایی نرسیدیم که احتمال جنگ میان حزب الله و لبنان رو یا میان اسرائیل و حزب الله رو جدی بدانیم، هرچند این احتمال رو نمی‌شود که منتفی دانست. ممنونم از شما. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول ترکیه. یک عضو مجلس خبرگان رهبری گفته نام گزینه بعدی رهبری جمهوری اسلامی به دلیل جلوگیری از احتمال ترور محرمانه مانده. به گفته محمد علی موسوی جزایری که با دیدبان ایران مصاحبه کرده، نام فقیه جایگزین خامنه‌ای نباید در رسانه‌ها منتشر بشه. آقای موسوی جزایری گفته آمریکا و اسرائیل نامزد احتمالی رهبری رو ترور می‌کنند و به همین دلیل نام این گزینه در مجلس خبرگان 100% محرمانه است. نماینده خوزستان در مجلس خبرگان رهبری اعلام گزینه جایگزین خامنه‌ای رو سپردن گوشت به گربه توصیف کرده. حاج آقا، الان توی مخالفان جمهوری اسلامی هم همچین ایده‌ای دارن، میگن کسی که فقیه با تجربه و شناخته شده که با جایگزین رهبری بشه در رسانه‌ها مطرح نیست. نظرتون چیه؟ خب ولی نباید هم باشه، برای اینکه ترورش میکنن. هر کسی که احتمال بدن اسرائیل، امریکا که به اصطلاح نامزد شده برای چیز، به هر کیفی که توی که شده بهش خودشون میرسن و ترورش میکنن. ولی این 100% محرمانه است. به هیچ وجه صلاح نیست که مطرح بشه در بین که کی مثلا چیز مثلا پیشنهاد شده برای رهبری. این بسیار بسیار چیز کار غلطیه. در همین حال حسین علی سعدی عضو مجلس خبرگان رهبری گفته رهبر جمهوری اسلامی در دنیای آشفته فعلی از عزت و هویت ملی و از جمهوریت نظام دفاع میکنه. به گفته او وقتی مجلس خبرگان میبینه کار رهبری تا این حد تمام و کماله، وظیفه‌اش جز تایید و تصدیق نیست. جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی، به ما پیوسته. آقای رجبی، به گمانم این حرفا نشان از این داره که گزینه‌شون الان انتخاب شده است و مشخصه، نه؟ سلام و درود. میخواد اینو بگه، ولی واقعیت اینه که بعید میدونم که واقعا قطعی الان تموم شده باشه یک نفر. اما خب اینه که گزینه‌هایی رو مطرح دارن، حتما اینجوریه، یعنی گزینه‌ها رو دارن. حالا اما تو واقعیت اینه که این موضوع ترور هم آقای فرزاد نکته جالبیه. اما به نظرم اینی که میگه مثلا نکته ترور، خب خیلی حرف خنده‌داریه. یعنی یک کسی که در اون سطح، اگر اون رهبری، یعنی حکومت جمهوری اسلامی نمیتونه از اون دفاع بکنه. اما فکر میکنم مخاطب صحبت‌های جزایری نه مردم ایرانن و این صحبتایی که الان داره میشنویم، من بعید میدونم این حرفا شکلی باشه که مثلا حرف خودش باشه یا همون لحظه چیزی گفته باشه یا حرفای کسای دیگه. من فکر میکنم که این مخاطبش یک سری از افراد داخل حکومت هست که شاید در خفا میگویند که بعد از جمهوری اسلامی چی، بعد خامنه‌ای جمهوری اسلامی چی میشه. یعنی یک نگرانی وجود داره که خیلی‌ها تصور اینو میکنن بعد از خامنه‌ای جمهوری اسلامی تمام میشه و شاید خیلی‌ها خیلی چیزها رو موکول کردن به اون موقع. صحبت‌های جزایری فکر میکنم که نشان از این میده. اونی هم که میگه اسم حتی گزینه‌ها هم مطرح نمیشه، دلیلش هم اینه که خب به چالش میکشن. یعنی امروز اگر گزینه‌ها مطرح بشه، حرف‌ها شروع میشه گفتن، اونها رو به چالش میکشن، صحبت میکنن. اما تو واقعیت اینه که از مریخ که نمیتونن گزینه بیارن. چند نفر مشخصن که حالا مجتبی خامنه‌ای در صدرش، ابراهیم رئیسی، احمد خاتمیه، حالا یک نفری که حرفش جایی نیست و من شاید شخص احتمال میدم اونم جزو گزینا باشه، مثلا ابوترابی فرده. حالا یک کسانی دیگه فکر نمی‌کنم بیشتر از این دیگه کسانی رو داشته باشه.
بالاخره نگرانی جدی براشون هست. اینطور نیست؟ حالا میدونم بحث ترور به قول شما اگر بخواند کسی در این حد اهمیت داشته باشه شرایط امنیتی او رو هم حفظ خواهند کرد، ولی بقای جمهوری اسلامی هم تا اندازه زیادی به پیدا شدن یک آلترناتیو برای خامنه‌ای بعد از مرگش وصله. اینطور نیست؟ دقیقا همینه، خیلی مهمه. یعنی یک نکته‌ای که برای مردم ایران و خود جمهوری اسلامی حیاتیه. یعنی اگر بعد از خامنه‌ای کسی رو بتونن تثبیت بکنن، خب احتمالاً دوباره ما سالیان سال با جمهوری اسلامی بالا به شکل جدیدی روبرو باشیم. اگر بعد از اون از خلایی پیش میاد احتمالاً جنگ قدرت‌هایی که علنی‌تر بشه، اون روز مردم از این خلا استفاده بکنن و نگذارن که یک رهبر مثلا جدیدی تثبیت بشه، اون موقع دیگه کار جمهوری اسلامی تمام میشه. اما فرقی که آقای فرداد الان داره با شرایط خمینی اینه که وقتی که مجلس خبرگان مثلا در دوره که خود خامنه‌ای اومد به عنوان رهبر موقت انتخاب شد، خب در دور بعدیش خیلی اونها رو خامنه‌ای رد صلاحیت کرد، گذاشتشون کنار. آذری قومی که مثلا بلند شد اونجا و خامنه‌ای اونجوری باش صحبت کرده بود، سرنوشتش چگونه شد. از اون ور داخل اون مجلس خبرگانی که خامنه‌ای از توش به رهبر موقت اومد، در اون عالم سیاست خودشون وزنه‌های مهمی بودن. اما امروز توی این مجلس خبرگان همونجوری که داریم می‌بینیم اینها افرادی نیستن که واقعا بتونن رهبر آینده رو مشخص کنن. پس رهبر آینده جای دیگه‌ای داره مشخص میشه، در جنگ قدرت‌های دیگه. جنگ قدرت تیم مثلا مجتبی خامنه‌ای رو با تیم رئیسی داریم می‌بینیم. این جنگ قدرت فکر میکنم بعد از مردن خامنه‌ای یک اتفاق مهم باشه. الان هم اونها میدانن اگر بخوان مثل دوره خمینی که خواستن مثلا منتظری رو تثبیت بکنن آرام آرام که بعد از اون دچار خلأ نشن، خب اولا کسی رو در اون سطح ندارن، دوما اون شخص بیاد اگر همون شکلی که خامنه‌ای اولش خواستن یک مترسکی باشه پشتش یه کاری انجام بدن، بعد اون مترسک خودش خیلی ها رو زد کنار، اون موقع چی میشه؟ و یک نکته هم بگم، این فکر کنم نظر شخصی منه، آیا مجلس خبرگان رهبر بعدی رو مشخص میکنه یا علی خامنه‌ای؟ اینجا هم خیلی نکته مهمیه. یعنی آیا علی خامنه‌ای به شخص خودش گزینه رهبر آینده رو نوشته گذاشته کنار و اونها تثبیت میکنن؟ من به شخص فکر کنم خود علی خامنه‌ای که فکر میکنه قطعا اون آخرین رهبر جمهوری اسلامی، پرچم میده به امام 12ام. عقیده خود علی خامنه‌ای فکر کنم اینه. اما خود علی خامنه‌ای تو اون چند گزینه حتما اون گزینه ها رو انتخاب کرده. گرچه این رو تا آخرین نکته بگم، شنیده ها حاکی اینه که اونها حرف از یک مدلی میزنن که مثلا رهبر انقلاب اسلامی با رهبر جمهوری اسلامی فرق داشته باشه. باز همه اینها حرفایی که اونها نگران از خلایی هستند که بعد از اون شرایط پیش میاد، چون وضع سیاسی، تزلزل سیاسی جمهوری اسلامی در داخل و مسائل بین‌المللی به شدت زیاده و کسی رو ندارن که اون یک دستی رو به وجود بیاره. چون علی خامنه‌ای الان گرچه نتونسته حکومت رو یک دست بکنه، ولی افراد تو روابط با علی خامنه‌ای یک دستی رو دارن. اما الان گزینه‌ای نیست که با همه منابع قدرت و مافیاهای این فرقه تبهکار به یکسان روابط داشته باشه و این حتما یک خلأ بزرگ خواهد. ممنونم از شما جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی. بیش از 270 فعال سیاسی و مدنی در ایران اعلام کردند در انتخابات به گفته اونها مهندسی شده‌ای که در تقابل با حق حاکمیت عمومی مردم قرار داره شرکت نمی‌کنند. اونها در بیانیه‌شون با تاکید بر برچیده شدن نهاد انتخابات در ایران گفتند با توجه به نظارت استصوابی و جلوگیری از مشارکت جریان‌های گوناگون به صفحه آرایی حکومت تن نمیدن. مرتضی الویری، الهه امیرانتظام، حبیب الله پیمان، محمد توسلی، کیوان صمیمی و ابوالفضل قدیانی از امضا کنندگان این بیانیه هستند. رسول نفیسی، مدرس جامعه شناسی توسعه، اینجا در استودیو با ما. آقای نفیسی خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. فکر می‌کنم دیگه الان تقریبا اونایی که رأی خواهند داد و رأی نخواهند داد وضعیتشون مشخص است. چقدر فکر می‌کنید دیگه دادن بیانیه‌ها این چنینی میتونه نظر رأی دهنده‌ها رو عوض کنه؟ این بیانیه ها به نظر من بیشتر اظهار وجوده تا اینکه بخوان نظر کسی رو عوض بکنن، چون بسیار از اسامی رو ما میبینیم
در این لیستا که هیچ وقت قبلا نشده بودیم و این یه جور اظهار وجود و این که ما هم وجود داریم و مثلا ما که نیروی هستیم و این جور صحبت ها و همین که به قول خودشون تنور انتخابات رو گرم بکنن وگرنه به قول فرمایش شما تا به حال اگر کسی گفته میخوام رأی بدم که میده. البته عرض کنم خدمتتون نظرسنجی نشون داد که 62 یا 64% از مردم اصلا نمیدونن که انتخاباتی در پیشه. یعنی اینقدر این انتخابات بیرنگ شده و طرح قدیمیه که آقای خامنه ای انداخته که انتخابات رو واقعا خالی از محتوا بکنه کاملا موفق شده. یعنی تخصص آقای خامنه ای این است که همه این نهادها همه این فعالیت سیاسی در ایران رو خالی از محتوا کنه در حالی که پوسته رو حفظ میکنه. این پوسته ای که الان حفظ شده پوسته انتخابات با این حرفا هیچ در وضع اصلی اون تأثیر نخواهد داشت به خاطر اینکه اگر حرف آقای خامنه ای صحیح بود و واقعا اعتقاد داشت به اینکه میخواست یک شرکت‌جویی ملی بیشتری داشته باشه خب راه حلش خیلی ساده است. یکی دو نفر آدم تقریبا وجیه المله شناخته شده رو می آورد در انتخابات و اینها رو در مقابل مثلا این خیلی طرفدارای خودش قرار میداد و انتخابات اینجوری گرم میشد. این اصلا مهم هست به نظرتون براش گرم بودن انتخابات؟ به نظر من نیست. به نظر من همه اینها یک برنامه است برای اینکه بگه که مثلا انتخاباتی هم هست. چون بالاخره در کشور 90 میلیونی اونقدری که دوربینای صدا سیما جلوی حسین ارشاد تصویر چند نفر رو بگیرن که میرن رأی میدن دیگه. اونقدر اصلا همون هم مثلا این است که برای چی میخواد مشروعیت رو؟ اصلا ایشون مشروعیتش که از خدا میگیره. پس لحاظ ملی که این مشروعیت اصلا مطرح نیست. حالا بفرمایید که در لحاظ دید خارجی ها مثلا بگن که عجب شرکت جویی مهمی بوده امسال دیگه چجوری میشه همچه؟ یعنی بعد 4 ماه انقلاب در ایران، انقلابی که واقعا به وحشیانه ترین شکلی سرکوب شد، کدوم ناظر خارجی دنبال مشروعیت یا عدم مشروعیت یا اینکه نگاه کنه بده چند نفر رأی دادن چند نفر رأی ندادن؟ این است که کل این موضوع یه مقداری به نظر من اصلا مشکوکه که آقای خامنه‌ای بخواد شرکت جویی بیشتری در انتخابات باشه. چقدر فکر میکنید که اصلاح طلبان از این موقعیت استفاده کردن یا نکردن برای نشون دادنی که کجای فضای سیاسی ایران وایستادن؟ اصلاح طلبان ایران تنها روزنه امید هستند یا بودند که یک تغییرات در سیستم سیاسی بدن، ولی اونچنان نفر به نفر اینها رو آقای خامنه‌ای آشمز کرد و از صحنه بیرون کرد که امیدی نیست به کار اینا و مثلا مطهری مثلا شده حالا برای خودش یک فرد حلمن مبارز طلبی که خود این از آدم مرتجع تر از این اصلا کمتر پیدا میشه. بنابراین وضعیت به جایی رسیده که من فکر میکنم طرح قدیمی آقای خامنه ای این بود که تدریجاً تمام این نهادها رو خالی از موضوع بکنه و خالی از محتوا بکنه و نهایتاً بگه خیلی خوب یک ولی فقیه هست و یک امتی هست، این هم این تمام سازمان ها هم ولی فقیه حرف همون طرح قدیمی که آقای خمینی داشت، من حرف میزنم اینا هم اجرا میکنن. آقای سروش میگفت که آقای خمینی وقتی ما بهش گفتیم که شما باید انتخاباتی داشته باشی و سازمان‌های اداری باشه و اینها، گفت که برای چی؟ مردم که منو میشناسن و منو دوست دارن، من چند تا والی میفرستم
جاهای مختلف کشور و اینها هم به من گزارش میدن تمامه. برای چی انتخابات و سازمان‌های اداری اینقدر گرون و این وضعیت و کارمندان برای چی؟ یعنی دیدی که اینها دارن از سیاست همون دید قبیلویه که تو کتابای خودشون خوندن. ایناست که من خیلی تصور بعیدی میدونم این دوستانی که مرتب روی مثلا اینکه بله اینا دنبال لجیتیماسی و مشروعیت هستند و میخوان که به جهان نشون بدن، به خصوص حالا که در لبنان و در یمن و در همه جا گیرن میخوان نشون بدن که دارای یک وضعیت مشروعیتی هستن. من این خیلی واقعا موضوعی نمیدونم. چرا؟ به خاطر اینکه اصولا دولت جمهوری اسلامی هیچ وقت به طرف مردم اعتمادی نداشته و نخواسته از کارت مردم استفاده بکنه. حالا بعضی میگن در مقابل کشورهای خارجی. نه، در مقابل کشورهای خارجی نیست. کشورهای خارجی حساب موشکای ایران رو میکنن و حساب نفت ایران رو میکنن. کاری به لجیتیماسی و مشروعیت مردم ندارن. یعنی اگر که شما صحبت مثلا آقای رئیس جمهور بایدن رو دقت بکنید میبینید که مسئله این است که خب ایران یک کشور است که نفت داره، نفتش در بازار لازمه و یا در جای خیلی حساسی نشسته که نمیتونه مداخله بکنه در امر صدور و به فروش نفت. بنابراین مسئله اصلا مسئله نفت به مسئله موشکه. مسئله مردم ایران برای هیچ کس در هیچ جایی مطرح نیست. بنابراین این رو خامنه‌ای هم میدونه و اینها در این وضعیت خاص به خصوص وقتی که دونالد ترامپ بشه رئیس جمهور که اگر بشه به کلی این محاسبه ها دیگه بی‌معنا و بیجاست. ممنونم از شما. رسول نفیسی مدرس جامعه شناسی توسعه اینجا در استودیو با ما. خیلی متشکرم. نشست شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد در ژنو آغاز به کار کرده. در این نشست درباره موضوعاتی مثل جنگ اسرائیل و حماس، شرایط اوکراین در سومین سال تهاجم نظامی روسیه و موضوع حقوق بشر در ایران بحث میشه. در همین حال حسین امیرعبداللهیان تشکیل کمیته حقیقتیاب سازمان ملل در مورد سرکوب معترضان در ایران رو سازوکاری تحمیلی خونده و گفته این سازوکار مشروعیت حقوقی بین‌المللی نداره. بردیا افشین و جزئیات بیشتر در این باره. حسین امیرعبداللهیان وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی صبح روز دوشنبه وقتی که اینجا در این سالن سخنرانی کرد به شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد تاخت و همینطور مشروعیت هیئت حقیقتیاب سازمان ملل متحد رو زیر سوال برد. هیئتی که اینجا پاییز سال گذشته شکل گرفت، هیئتی برای بررسی اون چیزی که پس از کشته شدن مهسا امینی ژینا اتفاق افتاده بود، طی خیزش ژینا، طی سرکوب‌های شدید، برای بررسی اون چیزی که اینجا جامعه بین‌الملل نقض فاحش حقوق بشر علیه مردم ایران از سوی جمهوری اسلامی میخونن. این کمیته همچنان فعاله و خیلی‌ها انتظار میکشند که پیش از نوروز در پایان اسفند ماه گزارش خودش رو منتشر کنه. اونها گزارش اولیه خودشون رو 8 مارس همزمان با روز بین‌المللی زن منتشر میکنن و گزارش نهایی رو 28 اسفند ماه منتشر خواهند کرد. این کمیته مستقل بین‌المللی متشکل از 3 وکیل و حقوقدان که اتفاقاً این شهریور ماه در گزارشی در یک اعلامیه نگرانی خودشون رو از تداوم و تشدید سرکوب‌ها در ایران از سوی جمهوری اسلامی ابراز کرده بودند. البته از وقتی که این کمیته، این هیئت شکل گرفته بود، هیئت حقیقتیاب سازمان ملل متحد، جمهوری اسلامی همواره مشروعیت اون رو زیر سوال برده بود، اون رو غیر قانونی خونده بود. و جالب اینجاست که وقتی که هیئت جمهوری اسلامی به سرکردگی وزیر امور خارجه‌اش اینجا رد میشد، متوجه شدیم که اونها هم همزمان با روز جهانی زن 8 مارس گزارشی رو منتشر میکنن، گزارشی که احتمالاً هیئت‌هایی که اونها حقیقتیاب میخونن منتشر خواهند کرد، هیئت‌هایی که اونها در ایران هیئت بررسی ناآرامی‌ها میخونند. مطمئناً جامعه بین‌الملل چندان وقی به اون گزارش‌ها نخواهد داد. مثلا
مثلا کسی چون فرستاده ویژه دبیر کل گزارشگر ویژه حقوق بشر در ایران جاوید رحمان پیشتر گفته بود که گزارش هایی که هیئت های این چنینی به اونها دادن گزارش های منصفانه نیست، چرا که این هیئت های مستقل نیستند. درباره اون چیزی که مثلا کسی چون جاوید رحمان رفتاری خونده بود، نقض فاحش حقوق بشر خونده بود که ممکنه جنایت علیه بشریت حتی تلقی بشه. این رو هم یادآوری کنم که جاوید رحمان هم اواخر اسفند ماه گزارشی رو درباره وضعیت حقوق بشر در ایران منتشر خواهد کرد و اون گزارش هاست که توجه جامعه بین الملل رو به خودش جلب خواهد کرد. دو شخصیت سرشناس در ایران درباره تشدید فشارهای زیاد اجتماعی بر مردم و بحرانهای روانی ناشی از اون هشدار دادند. شهرام ناظری خواننده موسیقی در مراسم رونمایی آلبوم تازه‌اش با اشاره به اتفاقات پارسال و جنبش زن زندگی آزادی گفته مردم ایران دیگر عملاً از همه چیز محروم شدن. آقای ناظری گفته سالها به خاطر اتفاقات بدی که در ایران افتاده مجبور به لغو کنسرت‌ها شده. علی نصیریان هم در مراسمی که به مناسبت جشن تولد 90 سالگیش برگزار می‌شد گفت در جامعه ایران فضای مناسب برای یک زندگی انسانی کمه. بسیار با اهمیته، به خصوص در شرایط فعلی که جامعه ما از لحاظ روحی و از لحاظ روانی و از لحاظ غذای مناسب برای یک زندگی انسانی بسیار کمه و همه چیز به سوی روزمرگی و عادتهای معمول داره پیش میره و بعضی موقع هم حتی به ابتذال. این حیف فرهنگ ایرانی که به سمت ابتذال بره. همکارم ماهرخ غلامحسین‌پور اینجا در استودیو به ما پیوسته. ماهرخ، واکنش‌های این شکلی خب زیاده دیگه، هم از طرف آقایان نصیریان و ناظری، هم از طرف دیگر چهره‌های شناخته شده هنری. آره فرداد، ما داشتیم از طیف فوتبالیست از وریا غفوری گرفته که هشدار داده نسبت به بحران سلامت اجتماعی در ایران تا طیفی مثل آقای جعفر پناهی که تو حوزه فیلم و سینما کار میکنه. امروز همزمان چند تا اتفاق جالب افتاده در مورد وضعیت بحران سلامت در ایران. این دو سلبریتی که به هر حال واکنش نشون دادن، آقای نصیریان در جشن تولد 90 سالگیش اشاره کرده به عنصر مخفول مانده رقص در جامعه ایرانی. گفته شما اگر به زندگی ایلات نگاه بکنید، و واقعا هم درست گفته، رقص الزاماً مربوط به بزم یا شادی نیست. رقص در زندگی مردم، در حیات اجتماعی اونها، در جریان ماهیگیری، زراعت، حتی رزم و در جریان کشت و در جریان همه این امورات عادی رقص جا داره. ولی متاسفانه در به گفته ایشون روزهای اخیر، چند سال اخیر، نه تنها مردم به روزمرگی رسیدن بلکه عملا به ابتذال رسیدن. ایشون گفته وای بر ما، وان افسا بر ما که ما حتی نتونستیم منطق الطیر خودمون رو اجرا کنیم. آقای ناظری هم در جریان رونمایی از آلبوم جدیدش، مثل که مصادف شده بوده با سالگرد تولدش، از طریق یکی از این شرکت کنندگان با کیک تولد مواجه شده. گفته مردم ایران در چند سال اخیر خیلی بدی دیدن، خیلی روزگار سختی گذروندن. من در طی چند سال گذشته کنسرت هام رو لغو کردم. احتمالاً میدونی که حدود 5 سال هست که آقای شهرام ناظری اصلا کنسرت برگزار نمیکنه. یه جورایی مرتب هم میگه برای همدلی با مردم این کارو نمیکنه. و اینکه ما مردم داغ دیده هستند، ما ناراحت هستیم. اول کرونا پیش اومد، یه دوره وقفه پیش اومد برای اجرای کنسرت ها. بعد از اون هم جریان مهسا پیش اومد، دقیقاً اشاره کرده در اظهاراتش، و اون جنبش اجتماعی پیش اومد. بعدش یه خورده که اوضاع قوام گرفت، یه گروهی اومدن، معلومه نیست از کجا اومده بودن، اومدن کنسرت اجرا بکنن. به من گفتن بیا کنسرت اجرا کن، گفتم من این کارو نمیکنم، بگذاریم تا یک مقدار حال مردم بهتر بشه.
خب واکنش‌ها زیاد هست. مثلا ما امروز داشتیم خانمی به نام خانم ویدا جوان، بازیگر تئاتر و سینما هست، ایشون در یک ویدیو با اشاره به بحران‌های اجتماعی و وجود ناامنی در جامعه ایران، دزدی و اینجور چیزهایی که آسیب‌های اجتماعی که بالا گرفته، گفته همون پلیسی که میگه من برای اغتشاشات اجتماعی مقابله میکنم حاضر نیست بیاد با ناامنی مواجه بشه و طرف مردم رو بگیره، در حالی که در یک بحران‌های این چنینی لازمه که پلیس بیشتر توجه کنه به موضوع به اصطلاح جان و سلامت مردم. آمار و ارقامی هم هست از این بحران افسردگی که بهش اشاره میشه؟ فرداد امروز درست همزمان بالا میدونم اتفاقی بوده احتمالاً همزمان با اظهار نظر این دو تا چهره مشهور ما یک نشست خیلی مهم داشتیم، سلامت روان در جامعه، که با حضور یه سری از کارشناس‌ها و روانشناس‌ها و جامعه شناس‌ها برگزار شده. در این نشست وقتی من خوندم واقعاً صحبت‌های تکان دهنده‌ای مطرح شده. اول اینکه شدیداً هشدار دادن نسبت به اینکه جامعه پرچالش و بحران زده است. اشاره کردن به دو موضوع، یکی بالا گرفتن اختلالات روانی، بیماری‌های مربوط به اختلالات روان و اعصاب که در شهرها به خصوص در کلان شهرهایی مثل تهران خب آمارش رو به افزایش هست. یکی اشاره کردن به بالا رفتن آمار خودکشی در طبقات محروم اجتماعی، دانشجویان، دانش آموزان و خصوصا دستیاران علوم پزشکی که به حد نگران کننده‌ای رسیده. اشاره کردن به بی‌اعتمادی عمومی و ضعف سرمایه‌های اجتماعی. یه سری آمار دادن اگر وقت داشته باشم، مثلا گفتن که بی‌اعتمادی در سطح عمومی به 81% رسیده، بی‌اعتمادی به ارگان‌های دولتی به 60% رسیده. خب دقت کن، به هر حال جامعه آمار اونا جامعه آماری هستن که داخل ایران هستن، طبیعتا خیلی راحت نیست گرفتن این اطلاعات. بی‌اعتمادی نسبت به رسانه‌ها و روزنامه‌ها به 70% رسیده. به هر حال میشه از این آمارها میزان بحران سلامت روانی در جامعه. ممنونم از تو مارها غلام حسین‌پور، همکارم اینجا در استودیو، و ممنون از شما. برنامه رو با تصاویری زنده از بیمارستان الاقصی در دیرالبلح در نوار غزه به پایان میبریم.